در طراحی همه چیز به خط برمیگرده، ولی خیلی از ما هیچ وقت یاد نمیگیریم که چطور اون خط رو بتونیم کنترل کنیم. امروز از پایه‌ای‌ترین بخش طراحی شروع می‌کنیم، جایی که همه طراحی‌های درست از اون نقطه شروع میشن. من یاسرم و این ویدیو بخشی از مسیر آموزش طراحی این چنله. در این ویدیو می‌خوایم در مورد استایل درست گرفتن مداد، تمرین خطوط، دایره‌ها و بیضی‌ها و احجام ساده هندسی صحبت بکنیم. تمرین‌هایی که در ظاهر خیلی ساده‌اند، اما حیاتی، که پایه تمام فرم‌سازی‌های طراحی ساختاری به حساب میاد. خب برای اینکه توی طراحی از خطوط استاندارد استفاده بکنیم، ابتدا باید حتما استایل درست گرفتن مداد رو به طور صحیح انجام بدیم. من از این استایل مداد استفاده نمی‌کنم، چون که این برای روی سه‌پایه کار کردن یا متریال‌هایی مثل زغال استفاده می‌کنن ازش، و من سعی می‌کنم که مدادم رو، چون روی تخت شاسی کار می‌کنم، با یک تکیه‌گاه انجام بدم. یعنی مداد رو کاملا توی دستم قرار بدم، اما با فاصله‌ای که از نوکش میتونم دستم رو جایگذاری کنم. پس شیوه گرفتن دستم رو سعی میکنم که یک تکیه‌گاه روی کاغذ قرار بدم و مداد حالت مستقیمی به خودش داشته باشه. یعنی هیچ وقت کج نمی کنم یا مثلا مچمو اصلا تکون نمیدم و بیشتر از ناحیه کتف استفاده میکنم. پس خطوطی که میکشم بیشتر حالت مدادم رو به این استایل در نظر میگیرم، یک حالت 45 درجه روی کاغذ، یعنی از این زاویه، و خطوطی که میکشم یک خطوط فید شونده است، یعنی از ابتدا کمرنگ پررنگ میشه و دوباره کمرنگ میشه، و این حالت فید شوندگی و فلو شوندگی جریان خطیم رو سعی میکنم از روشن به تیره و دوباره به روشن انجام بدم. یعنی خطوطی که میکشم یک حالت رفت و برگشتی داره، یعنی اینجا فیده، اینجا کاملا فوکوس شده. حالا همین تمرین رفت و برگشت رو، یعنی حتما به صورت رفت و برگشت انجام بدم. سعی میکنم توی یک چارچوب این کار رو انجام بدم، یعنی سعی نمیکنم از همدیگه فاصله داشته باشن و به صورت خیلی منظم. حالا این رو میتونم توی خطایی که عمودم میکشم بازم همین کار رو انجام بدم. یه ذره زاویه‌اش سخت‌تره، ولی خب با اینکه مداد رو شما تغییر نمیدین، میتونین تو همون زاویه بازم خطوط رو ترسیم بکنید. حالا میتونید از خطوط کجم استفاده بکنید و بازم حالت رفت و برگشتی داشته باشه. برای شروع تمرینات طراحی خیلی میتونه بهتون کمک بکنه، چون توی تمام زاویه‌ها شما با یک کیفیت خطی انجام میدید. اگه دقت کنید من خطوط رو اصلاً زاویه مدادم رو عوض نمی کنم. یه تمرین خوبه برای گرم کردن دست و کیفیت خطی که شما میتونید داشته باشید. پس تمام خطهایی که توی اطراف قرار میگیرن از ابتدا فید فوکوس میشه و دوباره فید میشه، یا همون از روشن به تیره و دوباره به روشن ختم میشه. حالا خودتون میتونید که تمرینای بیشترم با همین شیوه ها برای خودتون درست بکنید که اگه باش راحتین میتونید خطوط رو تمرین بکنید. حالا من میتونم همین فشار دست رو، یعنی این فشاری که از کمرنگ به تیره و دوباره به کمرنگ اتفاق افتاده، توی دایره ها هم انجام بدم. مثلا من میتونم کمرنگ، تیره و دوباره کمرنگش میکنم. حالا میتونم اینا رو توی همدیگه قرار بدم. و سرعت دستم رو سعی میکنم ثابت نگه دارم و فقط فشار مداد رو از روی کاغذ برمیدارم و اونجایی که میخوام میتونم دوباره فشار رو اعمال بکنم. اینو تو اندازه های مختلف هم میتونید بزنید. پس دقیقاً با کتف از کمرنگ به تیره و دوباره به کمرنگ، که اون فشار مداد رو برای طراحیتون بتونید اعمال بکنید. چون شما توی نوشتن اصولاً از یک فشار واحد استفاده میکنید، اما توی طراحی از فشارهای مختلفی برای کشیدن خط استفاده میکنید.
خب حالا میریم سراغ تمرین بیضی ها. من یک ویدیو ساختم برای ساختار بیضی ها که میتونید از قسمت بالا بهش رجوع بکنید و اون تمرین بیضی ها رو ببینید تا متوجه بشین که ساختار بیضی ها باید به چه شکلی باشه. خب من قسمت های جلوی بیضی رو تیره تر میکنم و قسمت های انتهایی رو کم رنگ تر میزنم. این تمرین هم میتونه بهتون خیلی توی فشار دست و کیفیت خطیتون کمک بکنه و میتونه بیضی های متنوعی هم برای خودتون بکشید، یعنی به نسبت چاق و لاغریش حالا به نسبت خط مستقیم از محور پرسپکتیوش تا قسمت پایین و بالا میتونید این بیضی ها رو بازتر بکنید، جمعتر بکنید یا بسته تر انجام بدین. مثلا من از خط راست میتونم به سمت پایین بیضی بکشم، لاغر باشه، چاق‌تر میشه هی. و سعی میکنم دامنه خطوطی که میکشم به صورت یک سرعت واحد باشه و فقط به نسبت اون فشار دستی که انجام میدم بیضی ها رو ترسیم میکنم. حالا به نسبت قسمت بالا هم میتونم قسمت بالا رو تیره بکنم، یعنی کنترل کاملی روی فشار دستتون داشته باشید. هم یک تمرین ساختاریه، هم خطوط رو میتونید کاملا کنترل بکنید. خب همین بیضی ها رو میتونیم که به حجمای استوانه‌ای هم تبدیل بکنیم. یعنی من میتونم برای اینا خیلی کنترل شده تر میتونم احجام رو طراحی بکنم. یعنی همون بازشوندگی و بسته شوندگی بیضی ها رو توی یه استوانه ساده هم سعی میکنم استفاده کنم. ببینید من از خطوطی استفاده میکنم بازم که همون استایل گرفتن مدادم بازم درست هستش و اینجا سعی نمیکنم که مدادم رو تغییر بدم، سعی میکنم با همون استایل من خطوط رو بکشم. حالا میتونم اینا رو هم تغییر بدم، یعنی توی زاویه‌های مختلف میتونم بیضی ها رو کنترل شده تر به همین شکل. از خطوطی که عمودی میکشین شاید یه ذره براتون سخت‌تر باشه از خطوط افقی. حالا میتونم حجمای مختلفم توی طراحیم استفاده کنم. مثلا از یک مخروط استفاده کنم، از یک استوانه، از یک حالت نیم کره. و حجمای مختلف رو با هم دیگه کانکت میدم. چون توی اینجا خیلی راف من دارم کار میکنم، سعی نمیکنم که خیلی کارم تمیز باشه، بیشتر کیفیت خطی مد نظرمه. برای درک بهتر بیضی ها حتما اون ویدیو ساختار بیضی ها رو توی ویدیو قبلی حتما ببینید. خب حالا میتونم اینا رو توی زاویه‌های مختلف به نسبت به هم دیگه هم انجام بدم. مثلا من میتونم یه شکل بزرگ داشته باشم
دقت بکنید من اینجا خیلی راحت تر خط میکشم و سعی نمی کنم که خطوط بیضی ها رو تمیز بکنم. باید کنترل بکنید که دقیقاً اون دامنه خطی و بیضی که کار میکنید دقیقاً توی جای خودش قرار بگیره و جای درست قرار بگیره. حالا میتونم مثلا برای این اگه یک دهانه قرار میدم اینو توی زاویه‌های مختلفی اینا کج بکنم. بازم تاکید میکنم که توی تمرین‌های خط آزاد اصلا خطوط رو تمیز انجام ندید، یعنی کلین نکنید، دورگیری نکنید. و به نسبت بیضی‌ها هم توجه بکنید که چطور محدبی و مقعری میشن. خب حالا میتونم همین تمرین رو توی خطوطی که خیلی تمیزتر میخوام انجام بدم اینا رو کنترل بکنم. مثلا من اگه یه شکل اینجوری داشته باشم، اینجا دیگه سعی میکنم که اون خطی که میکشم با دقت بیشتری انجامش بدم. اگه دقت بکنید انگار از یک سمت به سمت دیگه ارتباطشون رو شکل میدم و خطوط داخلی هم کم رنگتر در نظر میگیرم و یه جورایی دیگه اون آزادی رو سعی میکنم کنترل شده تر انجام بدم. یعنی اینجا خیلی با دقت بیشتر این استوانه رو انجام بدم. توجه کنید که بازم شما نباید دورگیری بکنید، یعنی نباید این خطا رو به صورت دورگیری به هم دیگه وصل بکنید. یعنی خیلی با وسواس و با دقت بیشتر انجام میدم. حالا برای حوزه‌هایی مثلا طراحی جواهرات یا مثلا طراحی هندسی بازم میتونه این کیفیت خیلی دقیق تر هم انجام بشه، یا رشته‌ای مثل معماری باید خیلی با کیفیت بهتری این کار رو انجام بدن. باید تا میتونید اون کیفیت خطی همون حالت اول رو داشته باشه و خیلی نرم و بدون زمختی یا بدون لبه های شکل باشه. یعنی یه جورایی خطوطی که زمخته یا هارده اینا رو سافت میکنم و نرمتر انجام میدم. اگه مثلا برای اینا 2 دقیقه وقت میذاریم، برای این باید 5 دقیقه وقت بذاریم. این تمرین‌های احجام استوانه‌ای هم خودتون میتونید به نسبت به شکل‌های مخروط، استوانه و کره یا نیم کره میتونید توی شکل‌های مختلف تمرینش بکنید.
حالا اینجا میخوام یک شکل رو بکشم که تقریبا کامل باشه و حالت طبیعی خودش رو حفظ بکنه و خیلی هم با دقت این کار رو انجام میدم. خیلی تمیز شکل رو سعی میکنم بکشم. پس خطوطی که شما میکشین در استایل خطی خودش حتما باید اون حالت نرم و سیالیت خودش رو بتونه حفظ بکنه، یعنی زمخت و لرزان نباشه و از کیفیت‌های تیره و روشن هم شما استفاده بکنید برای طراحیتون. اینم با اندازه‌گیری‌های فضای منفی میتونید شما اندازه‌ها رو توی ارتفاع‌های مختلف برای شکل‌ها بتونید بسنجید و تقسیم بر دوها، یعنی حجمایی که محدبی یا مقعری میشن شما حتما تقسیم بر دوشون بکنید از لحاظ ساختاری. حواستون باشه که همچنان که به کیفیت نرمی خطتون توجه میکنید ساختارش هم درست باشه، یعنی اون مبانی پرسپکتیوی رو داشته باشه. اینجا سعی میکنم که یه شکل رو به صورت کامل از همون 7 حجم اصلی استفاده کنم برای کشیدنش. کره ها رو حتما تقسیم بر 2 میکنم، اونم به نسبت به ارتفاعش، و اگه دقت بکنید بیضی‌ها رو توی همون تقسیم بندی ها انجام میدم، یعنی چشمی این کار رو انجام نمیدم. حالا از رو مدل باشه یا طراحی ذهنی خودتون میتونید همین کیفیت رو روی کاراتون اعمال بکنید. به محورها و محورهای عمودی هم اشاره بکنید. این نقشه این محورها رو کاملا توی زاویه ها باید 90 درجه در نظر بگیریم. مثلا اینجا 90 درجه است، اینجا 90 درجه است که توی ویدیوی قبلی کامل اینو توضیح دادیم که چه شکلیه و اینجا هم همینطور. پس اگه محور رو بتونید با شکلتون هماهنگ بکنید شکلتون کاملا درست در میاد. فقط اینجا دارم سعی میکنم خطوط رو یه ذره از حالت خشک در بیارم و یه ذره صافتر انجام بدم.
به اینم توجه میکنم که از داخل این شکل‌ها چطوری هن تا بتونم اون حذف و اضافات رو در جای خودش قرار بدم. پس به نقش محورها و کیفیت خطی و چارچوب احجامی که از استوانه‌ها به دست میاریم باید توجه بکنید، همچنان که به کیفیت خطیتون اهمیت میدید. همین تمرین‌های پایه بعداً تبدیل میشن به توانایی کنترل فرم‌های پیچیده‌تر. در ویدیوی بعد وارد دیاگرام‌ها و گرید بندی احجام استوانه میشیم، جایی که یاد میگیریم چطور با برش و تغییر زاویه حجم‌ها فرم‌های تازه و متنوعی بسازیم. برای ادامه این مسیر ویدیوهای بعدی رو حتما دنبال کن تا ساختار طراحی رو به صورت مرحله به مرحله کامل‌تر ببینیم.